با سلام و درود فراوان خدمت شما دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز 7 نوامبر سال 2024 با ترجمه صحبت‌های آقای جرمی پاول، رئیس فدرال رزرو امریکا. با این جلسه ترجمه و تدریس زبان انگلیسی در خدمتتون هستم. با هم شروع می‌کنیم. Good afternoon. Good afternoon یعنی عصرتون بخیر. My colleagues and I were My colleagues and I. colleagues در زبان انگلیسی میشه همکار و حتما یه پاورقی بنویسید، چون ما در زبان انگلیسی برای همکار مثلا نمیگیم workmate، مثلا به همکلاسی میگیم classmate یا به همتیمی میگیم teammate، ولی در زبان انگلیسی به همکار هم coworker میگیم هم colleague یعنی هملیگی، مثل لیگ فوتبال و بسکتبال. برای همین میگیم my colleagues and I یعنی همکاران من و من. remain squarely focused on Remain squarely focused. ببینید در زبان انگلیسی وقتی شما میگید square یعنی مربع، ولی وقتی میگید squarely یعنی قید به کار میبرید، اینجا دیگه میشه خیلی جداً، خیلی دیگه بسیار لیزر فوکست، بسیار با طمأنینه. من و همکارانم کامل با همه قوا squarely focused، تمرکز مربع‌گونه‌ای داریم، یعنی تمرکز ویژه‌ای گذاشتیم on achieving our dual mandate goals on achieving our dual mandate goals، برای اینکه برسیم به اهدافی که مندیت ما داده شده. ببینید در زبان انگلیسی وقتی میگید مندیت یعنی اون سکان قدرت به ما داده شده. همین چند روز پیش که آقای دونالد ترامپ تونست برنده انتخابات ریاست جمهوری بشه، در سخنرانی خودش که من به صورت زنده داشتم ترجمه می‌کردم روی اینستاگرام، اونجا اگه یادتون باشه آقای ترامپ هم دوباره همین جمله رو گفت. به هر حال با این همه رأیی که من آوردم یک strong mandate به من داده شده، یعنی یک سکان قدرت مستحکمی به من داده شده. الان من این رسالت بهم داده شده، این در واقع اجازه به من داده شده که با رأی مردم بتونم حکم فرمایی پرقدرتی بکنم. آقای جرمی پاول هم اینجا داره میگه این مندیت ماست. به هر حال ما به عنوان رئیس فدرال رزرو یه مسئولیتی داریم که اینجا از واژه مندیت استفاده میکنیم. with maximum employment and With maximum employment ما میخوام حد اکثر در واقع کارورزی رو به وجود بیاریم، یعنی مردم بیکار نباشن، employment به وجود بیاد. stable prices for the And stable prices و قیمت ها رو ثابت می‌گرده. benefit of the American people. For the benefit of the American people که بتونیم در واقع به مردم آمریکا این بهینه رو به وجود بیاریم و این برکت رو برای مردم آمریکا به وجود بیاریم، برای آمریکایی‌ها بنفیشال باشیم، مثمر ثمر باشیم. The economy is strong over The economy is strong. اقتصاد قویه. and has made significant progress Overall هم یعنی در کل. And it has made significant progress یعنی پیشرفت‌های چشمگیری داشته. Significant اینو حتما بنویسید. میشه چشمگیر. toward our goals over the past 2 years. For our goals in the past 2 years برای رسیدن ما به اهدافمون در 2 سال گذشته. The labor market has cooled from it The labor market has cooled ولی بازار کار قشنگ اینجوری دیگه تابش خوابیده. Cool down یعنی بسیار خنک شده، به قول معروف دیگه متورم نیست. its formerly overheated state and In its formerly overheated state. اینو حتما بنویسید. ببینید وقتی شما میگید formerly یعنی در گذشته، سابقاً، اسبق، که در گذشته سابقاً overheated شده بود، خیلی متورم شده بود، داغ شده بود بازار کار. remains solid. Remains solid الان فوق‌العاده جامد یا مستحکمه. Inflation has eased substantially from Inflation has eased substantially یعنی تورم به شکل چشمگیری تسکین داده شده. ease که مثلا میگید easy یعنی ساده، این فعل هم میتونه بشه، صفت هم میتونه بشه و در واقع اینجا وقتی میگید has eased دارید فعل به شکل past participle استفاده میکنید، یعنی در واقع فوق العاده تسکین داده شده. a peak of 7% On the peak of 7% روی اون اوجش که 7% بود 2.1% to 2.1% و اومده کاهش پیدا کرده به 2.1%. as of September. As of September. ببینید در زبان انگلیسی رو حتما بنویسید. وقتی میگید as of September اینجا as به عنوان این هستش که در واقع شما میگید اگر ما بخوایم
ملاک رو سپتامبر قرار دادیم. یعنی از سپتامبر این اتفاق رو ما میتونیم ببینیم که 2.1% شد. از آف، یعنی هم از اومده هم آف. We are committed to maintaining our economy's We are committed، ما متعهدیم to keeping our economy strength by strength، قدرتش، supporting maximum employment by supporting maximum employment، یعنی بخوایم حمایت بکنیم از در واقع کارورزی حداکثری. and returning inflation to our 2% goal. And returning inflation to our 2% goal، و بازگردوندن تورم به اون هدف 2%. Today, the FOMC decided to Today the FOMC decided، امروز FOMC این تصمیم رو گرفت، فدرال رزرو، take another step take another step، که یک قدم دیگه هم برداره in reducing the degree of policy restraint in reducing the degree of policy restraints، یعنی محدودیت های سیاست گذاری رو reduce، کاهش بدیم. by lowering our policy interest rate by lowering our policy interest rates، که بیایم نرخ‌های سودیمون رو، سیاست گذاریشون رو کاهش بدیم. a quarter percentage to a quarter of a percentage. ببینید quarter میشه یه ربع. وقتی میگید a quarter of a percentage یعنی چی؟ یعنی یه ربع 1%، یعنی 0.25%. point. We continue to be confident We continue to be confident، یعنی ما ادامه داریم میدیم به داشتن اطمینان به نفس بالا. این یعنی اینکه ثبات اقتصادیمون قویه و ما اطمینان به نفس اقتصادیمون بالاست. یک شاخص هست در اقتصاد، کنفیدنس یا همون داشتن اطمینان به نفس و اعتبار. that with an appropriate recalibration And with an appropriate recalibration، حتما این لغت رو بنویسید. ببینید در زبان انگلیسی یه لغت زیبایی دارن، calibrate، و وقتی میگید یعنی تنظیم کردن، وقتی میگید recalibrate یعنی دوباره بخواید تنظیم کنید. مثلا شما فکر کنید بخواید مثلا موتور ماشین رو recalibrate کنید، یا مثلا در استراتژی خودتون، در راهبردتون میاد یک تغییرات ایجاد میکنید که برای نتیجه بهتری بگیرید، حالا یا تو کارتون یا کسب و کارتون. این واژه خیلی کاربرد داره و آقای جرمی پاول هم این واژه رو خیلی دوست داره. recalibrate of our policy stance of our policy stance، و حتما این لغت رو بنویسید. وقتی شما میخواید بگید موضع من اینه، بگید that's my stance. وقتی میگه policy stance یعنی روی موضع سیاستگریم، این سیاست اقتصادیمون، ما میخوایم موضع خودمون رو یه تنظیم، یه به قول معروف ما فارسی فکر کنم میگیم روغنکاری، اگه اشتباه نکنم، یه روغنکاری ویژن، strength in the economy and strengthening the economy، که بخوایم اقتصاد خودمون رو توانمند کنیم، قدرتمند کنیم. the labor market can be maintained And the labor market can be maintained، و بتونیم بازار کار رو حفظ کنیم، maintain کنیم. with inflation moving sustainably down With inflation moving sustainably down، و بتونه در واقع این تورم به شکل همواری و در واقع مستمری کاهش پیدا کنه. down to 2%. Down to 2%، برسه به 2%. We also decided to continue to reduce We also decided to continue to، ما همچنین تصمیم گرفتیم که بهترین روش اینه که وقتی شما این صدای من رو میشنوید باش تکرار بکنید. We continue to reduce. Continue to reduce. چون فعلای مرکبه دیگه. بعداً هم تو لیسنینگ براتون میتونه مفید باشه، هم بر رایتینگ که میخواید به کار ببرید، و البته در اسپیکینگ. reduce our securities holdings. To our security holdings، در اون صندوق‌های امنیتی. I'll have more to say about monetary policy. I'll have more to say about our monetary policy. من در ادامه صحبت خواهم کرد در مورد سیاست‌گذاری‌های پولیمون. ببینید مانی میشه پول، صفتش میشه monetary policy، یعنی سیاست‌گذاری‌های پولی. See after briefly reviewing economic developments. Briefly reviewing economic developments، خیلی به صورت مختصر باید یه بررسی داشته باشم روی توسعه‌های اقتصادی. Recent indicators اشاره کننده های اخیر داره نشون میده، اندیکاتورها و اون در واقع سیگنال ها، اون چیزهایی که در واقع شاخصه هایی است که ما با
مطالعه اونها میتونیم اقتصاد رو بهتر بفهمیم. اون اندیکاتورها اخیراً نشون میده که Just that economic activity has continued economic activity has continued. فعالیت‌های اقتصادی ادامه داده to expand to expand، گسترش پیدا بکنه. expand میشه گسترش پیدا کردن. expand میتونید تکرار. expand گسترش پیدا کردن. expand به این روش هست. شما یادتون نره زبان انگلیسی رو هیچ وقت در خلأ یاد نگیرید. سعی بکنید زبان انگلیسی رو با اون هویت زندش، صحبت‌های آقای پاول، آقای ترامپ، خانم کامالا هریس، با اینها یاد بگیرید. چرا؟ چون وقتی با افراد زنده، با اتفاقهای روز دارید انگلیسی یاد میگیرید، این بهترین روشه. این باعث میشه که انگلیسی رو واقعا یاد بگیرید. دقیقاً نقطه مقابلش میشه اون روشی که ما انگلیسی رو در سالیان گذشته یاد گرفتیم، یعنی با کتاب‌های مرده، کتاب 504، کتاب‌هایی که واسه عهد دو اقیانوس. من نمیدونم تا کی ما می‌خوایم این کتاب‌های 1000 سال پیش رو برگردونیم. خیلی کتاب خوبه، ولی برای یادگیری زبان انگلیسی کتاب کافی نیست. باید listening، speaking، reading و writing به صورت مستمر، اونم به صورت زنده کار بشه. این باعث میشه که شما هم انگلیسی رو شیرین‌تر یاد بگیرید، هم تاثیرگذارتر. at a solid pace. At a solid pace، با یک سرعت بسیار ثابتی، یک شتاب سرعت ثابتی. GDP rose at an annual. The GDP rose. ببینید اینو حتما بنویسید. GDP میشه Gross Domestic Product، یعنی ما تو فارسی میگیم تولید ناخالص ملی. که تولید ناخالص ملی هم افزایش پیدا کرد. Rate of 2.8%. At a rate of 2.8%. روی یک نرخ 2.8%. In the third quarter. In the third quarter. خوب دقت کنید. هر بار که آقای پاول صحبت میکنه همش در مورد first quarter، second quarter، third quarter و fourth quarter صحبت میکنه. آمریکایی عاشق این کوارتر. خب از زمانهای قدیم که به پادگاناشون میگفتن quarter و به سرپادگان میگفتن headquarter یا همون دفتر مرکزی، ما الان به دفتر مرکزی میگیم HQ. HQ مخفف چه لغتیه؟ headquarters. تا اینکه چرا میگفتن quarters؟ چون زمین رو به 4 قسمت که تقسیم کنید هر ربعش میشه یک کوارتر دیگه. تا کوارتربک تو بازی فوتبال آمریکایی، تا سال مالی رو به 4 قسمت تقسیم میکنه. ژانویه تا مارچ رو میگن فرست کوارتر، ربع اول. زمستون رو میگن ربع اول. بهار رو میگن ربع دوم، سکند کوارتر. تابستون رو میگن ثرد کوارتر. و وقتی میگن فورث کوارتر منظورشون پاییزه. یادتون نره این کلا سیستم صحبت کردنه که شما توی اخبار، توی اقتصاد اینا خیلی میشنوید. About the same pace as in the second quarter. About the same pace as the second quarter. با همون شتاب سرعتی که در سکند کوارتر سال که میشه کی؟ چه بهار. پس داره تابستون رو با بهار مقایسه میکنه در گزارش پاییزش. Growth of consumer spending has Growth of consumer spending و البته افزایش قدرت خرید مشتری remained resilient. has remained resilient. فوق‌العاده با ثبات، با صلابت. resilient، با صلابت داره رشد. And investment in equipment and investment in equipment و سرمایه گذاری توی تأسیسات. intangibles has strengthened. Intangibles، چیزایی که ملموسن. has strengthened، قدرتمندتر شد. In contrast, In contrast، در برعکسش، در قیاسش، برعکسش، اما activity in the housing sector has been weak. Housing sector has been weak. اون بخش مسکن ضعیف شد. Weak. Overall در کل improving supply conditions. اما شرایط تامین کننده have supported the strong performance. اینها ساپورت کردن این عمل کرده قوی رو. US economy of the US economy در اقتصاد آمریکا. over the past year در سال گذشته که الان داریم به انتهاش میرسیم. نوامبر ماه 11 و دسامبر هم که آخرین ماه ساله. In the labor market اما در بازار کار، labor market میشه بازار کار. بسیاره. Conditions remain solid.
conditions یعنی شرایط، این حتما بنویسید. conditions remain solid یعنی شرایط فوق‌العاده مستحکم و ثابت قدم مونده. همین سالیدی که میشه جامد، میبینید به این شکل توی اقتصاد به کار میاد. Payroll job gains have payroll job. ببینید وقتی ما میگیم payroll تو انگلیسی یعنی حقوق ها. چرا؟ مثلا وقتی تو انگلیسی میگن he's on a payroll یعنی افتاده رو غلطک حقوق. یه کار ثابت گرفته و هر ماه داره حقوق میگیره. slowed from earlier in the year, From earlier in the year برای اوایل سال. averaging 104,000 per month. Have reached 104,000 per month در ماه 104,000 over the past 3 months. over the past 3 months در 3 ماه گذشته. This figure would have been somewhat higher were This figure would have been somewhat higher. somewhat رو حتما بنویسید این تا حدودی. This figure would have been somewhat higher. این البته رقم میتونست بیشتر هم باشه. somewhat میشه تا حدودی. تا حدودی میشه somewhat و چسبیدن می‌نویسنش SOMEWHAT. not for the effects of labor strikes and hurricanes. If it were not for the labor strikes. اگر ما دچار این تظاهرات‌های تحسن‌های کارگری نبودیم. Hurricanes unemployment in October. این اکتبر در ماه اکتبر. Regarding the hurricanes, Regarding the hurricanes. اما در مورد طوفانی که اخیراً در امریکا اتفاق افتاد. طوفان هلین اشتباه. let me extend our sympathies to Let me extend our sympathies. بذارید من همدردی خودم نشون. all the families, All the families. به تمام خانواده. businesses and communities و جوامع. وقتی میگن کامیونیتی منظورشون در واقع محلات و مردم جوامع مختلف است. فرقه های آحاد مردم فارسی فکر کنم. who have been harmed by these devastating storms. Who have been harmed by these devastating storms. که در واقع صدمه دیدن با این طوفان‌های فوق‌العاده devastating و تخریب کننده. اگر دقت کنید این روش میرورینگ، یعنی من هر جمله رو استاپ میزنم و بعد اون رو تکرار میکنم، این باعث میشه که در واقع ذهن من بشه هم لیسنینگش تقویت و هم اسپیکینگش. این بهترین روش واسه یادگیری زبان انگلیسیه. حالا طبعا شما وقتی سطحتون سطح‌های پایین‌تر هست با یک سری منابع باید کار بکنید و وقتی سطحتون متوسط یا اینترمدییت هست یه سری منابع و صد البته اخبار اقتصادی مثل آقای جرمی پاول دیگه، این در بالاترین سطح و ادوانس میتونه مفید باشه. پس فراموش نکنید روش ثابته. این روش میرورینگ بهترین روش میتونه باشه واسه تقویت لیسنینگ و اسپیکینگتون. اما منبعی که استفاده میکنید بسیار مهمه که مربوط میشه به سطح شما. یه مثال خیلی ساده بخوام براتون بزنم، کارتون ها میتونن خیلی مفید باشن با این روش میرورینگ برای افرادی که سطح زبانشون elementary یا بیگینر یا حتی پرینترمدییت هست. پس طبعا کسی که خیلی خودمونی بخوایم صحبت کنیم تازه زبان انگلیسی رو شروع کرده و میگه من فلان جا دیدم با روش فرندز میخوام انگلیسی یاد بگیرم، این فاجعه قرن. چون سریال فرندز که در اون وربال آیرنی، کنایه کلامی، سیچویشنال آیرنی، کنایه موضعی، کاملا نه فقط اصطلاحات بلکه رفرنس های فرهنگی که اصلا شما در بالاترین سطح زبان باید باشید تا اونها رو درک بکنید. سریال فرندز رو میذارید برای یادگیری زبان واسه فردی که زبانش بیگینره، این یعنی فاجعه. برای همین یادتون نره این روش میرورینگ بسیار مفیده، منوط بر اینکه شما منابعی که استفاده میکنید بسیار به قول آقای جرمی پاول ریکالیبریت شده باشه، روغنکاری شده باشه و تنظیم موتور شده باشه، تنظیم سنجش شده باشه تا بتونه بهترین نتیجه رو برای شما به ارمغان بیاره. The unemployment rate is notably higher than The unemployment rate it's notably higher. یعنی این نرخ بیکاری به شکل شایان انگیزی، شایان ذکری، notably یعنی شایان ذکر. It's notable شایان ذکر است. به شکل شایان ذکری بالا رفته. Higher. was a year ago. نسبت به پارسال. Compared to a year ago. نسبت به پارسال. سال پیش.
but it has edged down over the past. But it has edged down. عجب اصطلاحی آقای جرمی پاول به کار برد. اما یه لبش اومده پایین. یعنی قشنگ یه کوچولو اومده کمتر شده. 3 months and remains نسبت به 3 months 3 ماه اگو. low at نسبت به 3 ماه اگو نه 3 ماه پیش. 4.1% in And remains at 4.1% و الان 4 ماه از 1%. October. این اکتبر. یعنی در ماه اکتبر نرخ بیکاری 4 ماه از 1%. Nominal wage growth has eased over the past year. Now wage growth has eased. اما افزایش حقوق ها wage اینجا میشه افزایش دستمزدها. افزایش دستمزدها و یه نکته پاورقی بهتون بگم. ببینید وقتی شما میگید wage یعنی دستمزد. وقتی میگید salary یعنی حقوق. وقتی میگید income یعنی درآمد. این سه تا واژه رو لطفاً یادداشت کنید که بعداً تفاوتشون براتون شاید خیلی مفید باشه. Year, and the jobs to workers gap has narrowed. And the jobs workers gap has narrowed و فاصله اینها narrowed شده یعنی نازک شده. Overall در کل ببینید یه overall که میشه در کل وقتی آقای جرمی پاول 3 بار توی سخنرانی 5 دقیقه‌ایش بخواد بگه این تأثیری که روی یادگیری زبان انگلیسی شما داره بسیار چشمگیر یا گفتیم لغتشو significant خواهد. A broad set of indicators suggest A broad set of indicators. اندیکاتورهای خیلی گسترده‌ای هست. شاخصهای خیلی گسترده‌ای هست. set conditions in the labor market Set conditions in a labor market که میتونن شرایطی رو تحکیم کنند در بازار کار. are now less tight than just before the pandemic. Are less tight now than the pandemic. الان خیلی تنگتر شدن نسبت به زمان کرونا. In 2019. In 2019 که به قبل از کرونا یا همون سال 2019 برمیگرده. The labor market is not a source of significant inflationary pressure. The labor market is not a source of inflationary. یعنی در واقع این بازار کار منبع اصلی تورمی است. Inflation has eased significantly over. Inflation has eased significantly. اما تورم به شکل چشمگیری تسکین یافت. The past 2 years. Over the past 2 years نسبت به 2 سال گذشته. Total PCE prices. Total PCE prices. کل قیمت‌های PCE rose 2.1%. The price customer هست مثل قیمت مصرف کننده ها. And over the 12 months ending in September. در 12 ماه گذشته تا سپتامبر بخوایم حساب کنیم 2%. Excluding the volatile food. Excluding اینو حتما بنویسید. ببین وقتی میخواید بگید شامله میگید including. وقتی میخواید بگید مبرم از یعنی اینا جزوش نیستن یعنی این شاملش نمیشه میگید excluding. پس حتما واژه رو وقتی دوگانه یاد میگیرید خیلی خوب یاد میگیرید. Including شامله. Excluding یعنی همه جز این اقلامی که دارم بهش اشاره میکنم. Food and energy categories. Food and energy categories. یکی غذا و یکی هم کاتگوری های انرژی. هزینه‌ای که واسه انرژی مثل برق و بنزین. Core PCE prices rose. Core PCE prices. اما قیمت‌های Core PCE. Core میشه هسته‌ای. 2.7%. اونها 2.7% نه 2.1%. Overall, inflation has moved much closer to our 2% longer. Overall, inflation has moved to our 2%. پس داره میگه تورم توی بحث یه سری شاخصه ها 2.1% مثل شاخصه های انرژی و در یک سری شاخصه ها 2.7%. ولی در کل تورم رو ما تونستیم در حدوده 2% نگه Run goal. That's our goal. این هدف. Core inflation remains somewhat elevated. The core inflation remains somewhat باز دوباره somewhat رو تکرار کرد. Elevated. Elevated یعنی افزایش. پس در واقع اون تورم هسته‌ای است که یه کوچولو افزایش پیدا کرد. Longer term inflation expectations. Longer term expectation inflations. این توقعاتی که ما از افزایش تورم داریم appear to remain well anchored. Appear to remain well anchored. Anchor میشه اون لنگری که شما میندازید کشتی رو نگه می‌داره. شما وقتی به عنوان یک اقتصاددان میخواید کنترل داشته باشید روی چیزی میگید it has been well anchored.
یعنی ما خوب تونستیم لنگر اقتصاد رو در دست خودمون بگیریم، یعنی خوب تونستیم کنترلش بکنیم. As reflected in a broad range of As reflected همینطور داره انعکاس داده میشه surveys of households, businesses, and forecasters. in a lot of household and businesses forecasters، در این سری پیش بینی هایی که روی مسائل خانگی و کسب و کارها داره. As well as measures from financial markets. As well as measures from financial markets و همچنین اندازه‌گیری های بازارهای مالی. Our monetary policy actions Our monetary policy، اما سیاست‌گذاری های پولی are guided by our dual mandate to promote are guided by our dual mandate. اینها رهبری میشن، جمله مجهوله، با این قدرت دوگانه‌ای که maximum employment and maximum employment، حد اکثر کارورزی، stable prices for the American people. and stable prices for the American people، و ثبات نگه داشتن قیمت‌ها برای مردم امریکا. We see the risks to achieving our employment and We see the risks to achieving our employment. ما می‌بینیم که چه ریسک‌هایی وجود داره برای رسوندن ما به اهداف کارورزیمون. inflation goals as And inflation goals و اهداف کنترل تورم being roughly in balance. are roughly imbalanced. خوب دقت کن. ما در زبان انگلیسی وقتی می‌خوایم بگیم rough میشه زبر. مثلا طرف صورتشو ریش نزده میگی your face is so rough. درسته؟ smooth یعنی قشنگ شیش تیغ کرده، smooth، و rough اینجوری زبره. اما وقتی میگید roughly دیگه معنیش عوض میشه. علاوه که میشه قید، ولی roughly میشه حدوداً. شما همین فرمول رو توی یه سری لغت‌های دیگه هم داری. مثلا like میشه دوست داشتن، ولی likely میشه محتمل. unlikely یعنی به احتمال زیاد این اتفاق نمیفته. از همه جالب‌تر، شما در زبان انگلیسی وقتی میگید hard یعنی سخت، ولی وقتی میگید hardly نمیشه به سختی. hardly میشه به ندرت. اینو حتما بنویسید، چون بعداً توی ریدینگ ها، لیسنینگ ها، مخصوصا در حوزه آیلتس اگر کار میکنید که میتونه براتون بسیار حائز اهمیت باشه. And we're attentive to the risks to both sides of our And we're attentive to the risk. و ما بسیار هوشیار هستیم نسبت به این ریسک هر دو طرف. mandate. و مندیت و این سکان قدرتی که ما داده شده، رسالتی که ما داده شده و حوزه استیفازی که داریم در این زمینه اقتصاد. At today's meeting, the At today's meeting در جلسه امروز committee decided to lower the target the committee decided، کمیته تصمیم گرفت to lower که کاهش بده range for the federal funds rate for the federal funds rate، نرخ صندوق های فدرال by a quarter percentage point. by a quarter of a percentage point، 0.25% یا 0.1%. To 4.5%, و ما الان رسیدیم به 4.5%، 4.5%، 4.75%. به 4.75%، 4.75%. This further recalibration of our This further، دوباره آقای پاول لغت مورد علاقه‌شو به کار می‌بره. Recalibration، دوباره سنجش، دوباره تنظیم کردن سیاست‌های اقتصادیمون. policy stance Our policy stance، برای موضع اقتصادی، موضعی که داریم در سیاست اقتصادیمون، سیاست ورزی اقتصادیمون will help maintain، میتونه کمک بکنه که نگهداری کنه the strength of the economy the strength of the economy، قدرت اقتصاد and the labor market, and the labor market، و بازار کار. and will continue to enable further and will continue to enable، و ادامه میده که توانمند کنه progress on inflation the progress on inflation، پیشرفت ما رو در کنترل تورم. as we move toward a more neutral stance. As we move to a more neutral stance، به یک موضع خنثی برسیم. نه حتما پاورقی بنویسید. ما در سیاست‌گذاری اقتصادی یه موقع حرکت‌های داویش داریم، یه موقع حرکت‌های هاکش داریم. وقتی اقتصاد رو میاره به حرکت‌های هاکش یا شاهینگونه، به قول معروف هاک این پرنده هست که بسیار چش پرقدرتی هم داره، میگن he has a hawk's eye، چشاش خیلی قویه، شاهین باز، شبیه عقابه ولی کوچیک‌تر. وقتی میگن فلان کشور، مثلا امریکا، یک
hawkish economic policy داره، یعنی یک اقتصاد یا سیاست ورزی اقتصادی خیلی به قول معروف سختی رو میخواد دنبال کنه. حالا نرخ‌های بانکی بالا میره، نمیدونم، خیلی به هر حال اقتصاد رو سعی میکنه به شکل خیلی جدی کنترل کنه، در حالی که مثلا فکر کنم یادتون از چند سال پیش ژاپن یک اپروچ داویش رو در اقتصاد خودش به کار برد. داو میشه اون در واقع پرنده صلح، در واقع این پرنده رو که سفید هست و سمبل صلحه، در انگلیسی بهش میگن داو، DOVE. صابون داو هست داو، در واقع این کبوتر فکر کنم تو فارسی ما میگیم، این پرنده سفیدی هست و خیلی سمبل صلح. و برای همین شما وقتی میگید اقتصاد داویش، یعنی اقتصادی که در واقع چیزی که آقای پاول الان داره بهش اشاره میکنه، سعی میکنیم خنثی‌تر باشیم، یعنی اینجوری نباشه که ما بخوایم در واقع اقتصاد رو هاکیش بکنیم، در واقع میخوایم تسکینش بدیم و در واقع اینقدر اعمال سیاست ورزی نکنیم. یادتون نره، حالا بحث اقتصادی اینجا ما نمی‌کنیم، بیشتر بحث زبان انگلیسیه، ولی در بحث‌های اقتصادی هر چقدر دولت دستش رو از اقتصاد دور نگه داره، باور کنید به نفع مردم. هر بار دولت‌ها، حالا چه مارکسیست بودن، چه سوسیالیست بودن، چه کمونیست بودن، رگولیشن رو بالا بردن، regulatory measures ها، اقدامات تنظیم کنندهشون رو بالا بردن، دردسر به وجود آورد واسه اقتصاد کشور. Over time. مرور زمان. We know that reducing policy restraint too quickly could hinder. We know that اگر ما خیلی سریعا میخوایم اقدام کنیم، یعنی خیلی با عجله اقدام بکنیم، progress on inflation. میتونه تاثیر بذاره روی پیشرفت در واقع تورم. At the same time, یعنی در همون زمان reducing policy strength و اگر کاهش بدیم محدودیت‌های سیاست ورزیمون رو too slowly خیلی با سرعت کمتر، یا همین چیزی که الان بهتون توضیح دادم، به جای هاکیش بشیم داویش، unduly weaken economic activity and employment. We can weaken economic activity. میتونیم تضعیف بکنیم فعالیت‌های اقتصادی. Considering additional adjustments و اینکه در نظر باید بگیریم که یک سری تنظیمات مضاعفی رو اعمال بکنیم the target range for the target range که برسیم به اهداف خودمون و اون طیف هدف‌های اقتصادیمون. funds rate برای نرخ‌های صندوق‌های مالی. The committee will carefully assess. کمیته با دقت incoming data. will assess incoming data. در واقع میاد اطلاعات ورودی رو قشنگ ارزشیابی میکنه. Involving the outlook و یک پیش چشمانداز رو به وجود میاره. Balance and risks که ما تراز خوبی داشته باشیم از درصد ریسک در سرمایه‌گذاری اقتصادی در امریکا. We are not on any preset course. نگران نباشید. ما در یک مسیر از قبل تنظیم شده ای نیستیم. ما در فدرال رزرو مرتب خودمون رو اسس و ارزشیابی میکنیم. We will continue to make our decisions meeting by meeting. این واقعا روش میرورینگ براتون فوق العاده میتونه باشه. این جمله رو گوش میدید، هی تکرار میکنید. ما تصمیم هامون رو جلسه به جلسه، meeting by meeting، جلسه به جلسه، جلسه به جلسه تنظیم میکنیم. We make decisions meeting by meeting. تصمیمامون رو جلسه به جلسه میگیریم. As the economy evolves. همینطور که اقتصاد داره متحول میشه. دقت کنید، ما وقتی میگیم ماشین ولوو یعنی در حال چرخش، involve یعنی درگیر شدن. وقتی میگید evolution میشه تکامل انسان و وقتی میگید revolution یعنی انقلاب. همه اینا از ولوو از چرخ. Monetary policy will adjust. سیاست‌های پولی ما خودش رو تنظیم میکنه. To best promote our maximum employment که ما بتونیم ترویج بکنیم حداکثر کارورزی. Price stability goals. And price stability goals. اهدافمون در ثبات نگه داشتن قیمت‌ها
برای ثبات خرید شهروندان امریکایی. If the economy remains strong, If the economy remains strong. اگر اقتصاد همینطور پرقدرت بمونه and inflation is not sustainably moving toward 2%, and inflation is not sustainably moving towards 2% و تورم نره به سمت بیش از 2%, we can dial back policy we can dial back policy. ما میتونیم یه سری سیاست‌گذاریامون رو عقب گرد. چطور شما وقتی میخواید زنگ بزنید دایال میکنید، dial the number یعنی تلفن منو بگیر. dial back یعنی انگار این تلفن رو برعکس کرد. انگار که به جای اینکه مثلا شماره، حالا دوستانی که بعضی میبینن شاید نسل جدید باشن یادشون نیاد، ما قدیم تلفن‌هایی داشتیم که اینجوری باید انگشتمون رو میذاشتیم میچرخوندیم عددا رو، مثلا 911 اینجوری دونه دونه بعد میچرخوندیم. برای وقتی میگیم دایال بک انگار که مثلا شما فکر کنید این نوارای کاست بود، شما میخوای آنوایرش بکنی، آنوایندش بکنی، نخواش بکنی. آن دایال بک یعنی انگار عقب گرد کرد. ببینید چقدر تصویر در زبان زیبای انگلیسی وجود داره. strength more slowly. more slowly بتونیم کاهش بدیم به شکل آرامتری. If the labor market were to weaken, If the labor market were to weaken اگر بازار کار تضعیف بشه effectively, or inflation were effectively به شکل مؤثری to fall more quickly than anticipated, more quickly than it had been anticipated. حتما این واژه رو بنویسید. anticipate یعنی پیش بینی کردن. it had been anticipated جمله مجهوله یعنی پیش بینی شده بود. we can move more quickly. We can move more quickly. ما میتونیم سریعتر حرکت کنیم. Policy is well positioned Policy is well positioned. سیاست‌ها بسیار خوب تنظیم شدن. to deal with the risks and To deal with the risks. که بخواد ما رو مقابله بکنه با درصد ریسکی که وجود داره. uncertainties that we face in pursuing both With the uncertainties that we face. با این همه غیر معلوم هایی که باهاش روبرو هستیم. فاکتورهای غیر قابل محاسبه. یه جورایی میشه گفت انتخاب آقای ترامپ. خب چیزی که خب استابلیشمنت و به هر حال آدم‌هایی که سالها در واشنگتن دی سی بودند پیش بینی نمی‌کردن اتفاق بیفته. برای همین خانم کامالا هریس تونست $1,000,000 در واقع جمع کنه، فاندریزینگ بکنه واسه ستاد انتخاباتیش. چرا؟ چون اصلا میگم $1,000,000,000 $1,000,000,000 فکر می‌کنم تا حدودی رکوردها رو شکون دیگه. فکر کنم روز اول که اعلام کرد $250,000,000 و در آخر به نزدیک $1,000,000,000 رسید اگر اشتباه نکنم. و این به خاطر این بود که تمام استابلیشمنت، تمام مدیر عاملا، تمام آدمای کله گنده فکر می‌کردن که خانم کامالا هریس رای میاره. ولی خب طبعا این اتفاق نیفتاد و آقای ترامپ در یک لندسلاید قشنگ چی میگن شست برد. در یک نقشه رو که نگاه می‌کنید خونیه، قشنگ تمام ایالت‌ها حالا جز کالیفرنیا و نیویورک اون وسط قشنگ هر چی ایالت بود و درو کرد، مخصوصا 7 ایالت سوینگ استیت رو که اصلا کسی فکر نمی‌کرد، مثل ویسکانسن، مثل پنسیلوانیا، مثل حتی میشیگان. کی فکر می‌کرد میشیگان رو ترامپ بتونه پیروز شه؟ sides of our dual mandate. sides of our dual mandate. به هر حال به این رسالت دوگانه‌ای که ما داده شده. The Fed has been assigned to The Fed has been assigned. ببینید در امریکا این حتما بنویسید. وقتی در مورد FBI صحبت میکنن میگن the Feds. وقتی در مورد دوستان در خزانه ملی فدرال رزرو صحبت میکنند، بانک ملی امریکا، باز میگن the Feds. وقتی در مورد یه سری از وزارتخونه‌ها صحبت میکنن باز میگن the Feds. هر بار تو انگلیسی شنیدید the Feds یعنی مسئولین، دولت مردان. تو آمریکا این اصطلاح خیلی هم بکن. two goals for monetary policy. این ما دولت مردان مسئول مانیتری پالیسی یا همون سیاست گذاری های پولی هستیم. Maximum employment and maximum employment حد اکثر کارورزی رو باید به وجود بیاریم در کشور. stable prices. and stable prices و ثبات ایجاد کنیم در قیمت. We remain committed to We remain committed. ما متعهد هستیم supporting maximum employment to supporting maximum employment که حمایت کنیم از حد اکثر کارورزی، bringing inflation sustainably to our 2%. bringing inflation sustainably to 2% که بیایم کاهش بدیم تورم رو به اون 2%. That goal That goal این هدف است.
and keeping longer-term inflation و بخوایم تورم‌های دراز مدت رو expectations well-anchored. قشنگ لنگر رو بندازیم، کنترلش رو از راه دور داشته باشیم که به یک باره دچار تورم‌های دراز مدت نشیم. Our success in delivering on these goals موفقیتمون در رسیدن به این اهداف matters to all Americans. برای همه آمریکایی‌ها We understand ما کامل درک that our actions affect communities, families, که تصمیمات ما تاثیر میذاره رو تمام آحاد مردم. and businesses کسب و کارها across the country. در سراسر کشور. Everything we do is in service to our public mission. هر کاری که میکنیم صرفاً مأموریت عمومی و ملی ماست. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price. And we at the Fed, ماها به عنوان دولت مردان do everything we can، هر کاری که بتونیم انجام میدیم برای maximum employment، حد اکثر کارورزی. Stability goals. And stability goals. Price stability goals. برای نگه داشتن ثبات قیمت ها. با تشکر از شما عزیزان برای اینکه در واقع اینجا بودید برای ترجمه و تدریس صحبت‌های آقای جرمی پاول، رئیس فدرال رزرو امریکا در روز 7 نوامبر سال 2024. تا درسی دیگر شما رو به خدای منان می‌سپارم. امیدوارم همیشه شاد سلامت باشید. تا دیداری دیگر بدرود. Till next time. Take care of yourself and yes, take care of each other. Have a great night. Wish you guys all the best and good night. Bye-bye.